صافو، زنی که با شعر نفس کشید. حدود 2600 سال پیش جزیره‌ای کوچک به نام لسبوس در دریای اژه دختری به دنیا آمد که نامش را صافو گذاشتند. آن زمان یونان پر از شاعران مرد بود که داستان جنگ‌ها، خدایان و قهرمانان را می‌سرودند. صافو از همان نوجوانی دلش به جای میدان جنگ به سمت میدان احساس و دل کشیده شد. او موسیقی را دوست داشت، به زنان و دختران اطرافش آموزش شعر و آواز میداد و بخش بزرگی از زندگیش را با حلقه‌ای از شاگردانش گذراند. این حلقه را گاهی مدرسه هنرهای زنانه می نامیدند، جایی که عشق، دوستی و هنر کنار هم بودند. در جوانی مدتی به شهر سیسیل تبعید شد. دلیلش دقیق معلوم نیست، اما میگویند شاید به خاطر مشکلات سیاسی یا حسادتی که شهرتش برانگیخته بود. مدتی دور از جزیره‌اش ماند، اما عشق به لسبوس و صدای دریا همیشه در شعرهایش پیداست. بعدها بازگشت، اما این دوری‌ها و تجربه‌های دشوار شعرهایش را عمیق‌تر کرد. او دیگر فقط از عشق حرف نمی‌زد، بلکه از گذر زمان، حس فقدان و ارزش لحظه ها هم می نوشت. شعرهای صافو کوتاه بودند، اما مثل جرقه تصویر و احساس قوی می ساختند. او به جای داستانهای بلند با چند واژه تمام یک دل را در میان می گذاشت. بیشتر نوشته هایش به صورت تکه تکه و پاپیروس های نیمه سوخته بود، ولی همین اندک کافی است تا بدانیم صافو یکی از نخستین صداهای مستقل زن در جهان بود. یکی از سروده هایش که هنوز پس از قرنها ساده و زلال مانده: چون نگاهت را دیدم زبانم خاموش شد، قلبم تندتر کوبید و بر پوستم آتش نرم عشق نشست. فروغ، زنی که درد را به نور تبدیل کرد. فروغ فرخزاد، نامی که با شعر و حقیقت گره خورد. زنی که تصمیم گرفت خودش باشد، با تمام زخم‌ها، اشتیاق‌ها و رازهایش. او در جامعه‌ای زندگی می‌کرد که زن باید خاموش می‌ماند. در جوانی ازدواج کرد و زود از زندگی همسری بیرون آمد و در جهان بایدها به دنبال معنای خودش گشت. شعر برای او تنها واژه نبود، راهی برای بودن بود. در نخستین دفترش اسیر احساسات زنانه را با بی‌پرده ترین لحن‌ها گفت. صداقتی که هم ستایش برانگیخت و هم خشم جامعه را. او نوشت از عشق، رنج تنهایی، از زنی که نه در رویا که در واقعیت می‌خواهد نفس بکشد. اما فروغ در همین صداقت بزرگتر شد. شعرش کم کم از رنج شخصی فراتر رفت و به شناختی انسانی و جهان شمول رسید. در تولدی دیگر، شعری که نقطه عطف کارش بود، فروغ خودش را باز آفرینی کرد. زنی که از دل تاریکی گذشته اما نور درونش را حفظ کرده است
و او در آن شعر گفت: همه هستی من آیه تاریکی است که تو را در خود تکرار کنان به سحرگاه شکفتنها و رستنها پیوسته است. در این سطرها فروغ از تولد دوباره سخن می گفت، تولدی در درون، از جایی که درد و شهامت به هم می رسند. او آموخت که مقاومت فقط جنگیدن نیست، گاهی یعنی نوشتن در زمانه سکوت، یعنی عشق ماندن در دنیای بی عشقی. شعرهایش آینه بودند، آینه‌ای که نشان می‌داد زن هم می‌تواند جهان را تعریف کند، نه فقط در آن دیده شود. فروغ با جسارت شعر را از محدوده خانه و خیال بیرون آورد و آن را بدل به فریاد درونی یک نسل کرد. او نگفت زن باید شبیه مرد شود تا آزاد باشد. گفت زن باید خود کاملش باشد، با تمام حس، اندوه و نیرو. و این خود آگاهی همان روشنایی بود که فروغ برای زنان پس از خود به جای گذاشت. نام فروغ در ادبیات جهان کنار نام‌هایی چون صافو، امیلی می درخشد. شاعرانی که با صدای زنانه‌شان مرزها را شکستند. اگر صافو با آتش عشق زنان را از فراموشی نجات داد، فروغ با شعله اندیشه زن ایرانی را از سایه بیرون کشید. او فقط شاعر نبود، فیلمساز، متفکر و زنی بود که در هر خط شعرش زندگی را لمس می کرد. زندگی فروغ کوتاه بود، فقط 32 سال، اما کلماتی که نوشت فراتر از زمان ماندند. از دل زخمها نوری رویید که هنوز در صدای زنان، در شعرها و نگاهها ادامه دارد. من از نهایت شب حرف میزنم، من از نهایت تاریکی و از نهایت شب حرف میزنم. اگر به خانه من آمدی ای مهربان، چراغ بیاور و یک دریچه که از آن به ازدحام کوچه خوشبخت بنگریم. این آخرین فریاد فروغ است، زنی که در تاریکی زیست اما چراغ به دست گرفت. فروغ فقط شاعر نبود، نوآفرید و از دل قرون هنوز هر زن شاعر، هر صدای روشن و راست ردایی از فروغ در خود دارد.